6 الی 7 بار مشرف شدم به اربعین، مراسم پرفیض اربعین. هر جای دنیا که بری مردم غریبه رو تو خونه‌هاشون راه نمیدن، ولی عراقی‌ها زائرای امام حسین رو تو خونه‌هاشون راه میدن و با جون و دل ازشون پذیرایی میکنن. پذیرایی عالیه، خدمت عالی، هیچی نمیگن، نه اینکه بگی آقا بگن باهات بد صحبت کنن، هیچی. من به عنوان یه ایرانی دست تک تکشون رو میبوسم بابت این مهمان نوازی هایی که دارن، بابت همه لطفایی که در حق زائرای آقا ابو عبدالله انجام میدن. اربعین باعث شد که مردها برداشته بشه و باعث شد که برادری بین افرادی که ساکن هستن در عراق و ایران خیلی مستحکم‌تر بشه. به برکت امام حسین علیه السلام یک شور و هیجان خاصی بین عراقی‌ها وجود داره، مخصوصا در ایام اربعین و همه خودشونو خدمتگزار زوار امام حسین علیه السلام میدونن و در ایام اربعین خودشونو وقف زائرین امام حسین علیه السلام میکنن. من تشکر میکنم از موکبداران عراقی که خونه‌شون در اختیار مردم ایران میذارم. خیلی خیلی تشکر میکنم. من از همه مردم عراق تشکر میکنم، صمیمانه تمام قد میتونم بگم وایستادن و خدمت زائرای امام حسین میکنن. از همه چیزشون برای مردم و زائرای امام حسین گذاشتم. یعنی من تو این 3-4 سالی که رفتم جز خوبی از اینا هیچی ندیدم. هر چی هم که بهشون میگی به جز تشکر و قدردانی هیچی ازت نمیخواد، فقط به عشق امام حسین دارن همه این کارا رو میکنن. ما بابت این کارشون از همه‌شون خیلی ممنونیم. انشالله امام حسین و مادر امام حسین علیه السلام حضرت زهرا سلام الله علیها اجر و پاداش شما بزرگواران رو در اون دنیا انشالله عطا بفرماید. در این دنیا که انصافاً قابل جبران نیست، انشالله در اون دنیا جبران شود. اجرتون با ابو علی. اجرتون با ابو علی.